ایدی از صبح تا الان 600 نفر زنگ زدن سر گوشید بریم مکیه. یه دو نفرشون تو پیش پر به داد زگو ایدی کورنه. ایدی تو بیو کورنه. ایدی ای گفتم 100 نفر زنگ گلت کردن. خب جمالت مثلا کس چه جوابشو نمیدی؟ نه بشو خب سی چه بهشون کنم؟ کیه که بهشون کنم؟ یکی به نانو ساعت هستن ببین من نگوی نره سایت بود. نرفت چه؟ نرفتن نرفت؟ مطمئنی نره؟ 600 بار تالا زنگ زن سر گوشی. چه شده زنگ نه زنگ زن چه شده؟ میتونم معجزه کنم خود سی چه پیلی سیبشون؟ سی چه بهشون گوی بیو مسای؟ ما حوصله درد سر نرم ایدی. اونو تنهش ناستن خب ادران نگان ایدی مانو معرفی که مامانی ماما جونم بام بدبخت اوی ها؟ بدبخت اوی شو بی سایت رفت چه؟ سایت رفته یعنی چه سایت رفت؟ یعنی چه سایت رفت ایدی کو؟ بارمی چی کار داری سی همیشه 600 نفر سر گوشی زنگ زیه بفرم جواب بده. دیگه حالا ما چی بکنیم ایدی؟ نه یعنی چه نونو؟ یون چه علت بکنم میخوام از خوب سرم نمیرم ماما چرا اینا رو میاری میندازی اینجا؟ من نمیبینی از صبح تا دارم جمع میکنم من حوصله ندارم. همه چیز زنده ما بابای بچه بازی خاطر ایدی. نونم واقعا تا که خیلی رفتار به چگونت ادامه بدی تا که ما باید پرسینه بخونم که تو ای کاره کردی و کاره کردی بدم بیرون زنم کار دارم نه با کی بزنی؟ دوباره مشکل سر مشکل. میرم رسیده ده همایی که میدم ایگو من فکر کنی سیمو مهمه که تو چی کنی مهم نیست اصلا با من صحبت نکن هر چه میره بگه منه با ما صحبت نکن و اصلا میشناسم چه؟ چرا میشی آب همه دلم خواست میگم اصلا مهم با ما صحبت نکن با ما صحبت نکن آقای خالدی با ما صحبت نکن باشه میرم یه جای بزورم هر چه میگم ایگو مهم نیستی ما هر کی اومه ادرام میگم هونیتی ایره نیست که اصلا هیچ نسبتی با همون داره که هونه تو ایره بود همین نبود فاطمه هیچ رفتاری خودشون ایگو من نخواستم تو و من دل میخواست بیرون باخم ایگو با ما صحبت نکن کسی که من اولش مشورت کیبام من رفتم مرچه ما آدرس هیچی من نوری بودم اتفاقا و هر کی اومده میگم آدرس دارم بس نونی ران کرو مهم نیستی چه زنگ زدم من خود رفتی نارم خود باز کن
پاشم نی؟ چه پر رو کیه؟ شما چاش داری؟ اتفاقا هم میرنه بفرمایین بالا علانیا احمق تنینمو هر چی چندی ما پر رو بفرمایین بیاین بالا اگر نیم بالا و داره به ده خود دانی سلام خوبی سلامتی بفرمایین ببینم بیجورش امیر نه خب بدر Yani siz o merdiven yersiz aynı zamanda. بسرم که درم داره لا دستنو بیز و مردم هم یا اینا سجاش ولی اینا ولیس بسرم نخواست میتونم نخواست ایتونه بوزی پیل مردم بوزی که پیل رسه زنجیزه پیل بوم خب حالا خدا ما نخواست میتونم اصلا خب جواب مردم نیدی سایت و سایت یعنی خوشمونه سایت آقا تقدیماتون الان هم ما بسته الان تقدیماتون برداریم الان برش نه مهم است ما برداریم برش و ما آشنای رو حساب رفیقی آقا پیل دمی آقا اشتباه چیم غلط کردیم نیره جون نه خوش مشورت نیکنه شانسی چی کاره کردیم ما اعتماد کنیم به آقا ما شروع میسیم گاهی یه آدم الاف چه من دستشه که اعتماده کردی حالا تقدیماتونه آقای خالدی ما پیل مونه خیلی غلط کردیم اشتباه کنیم پیل دمزن آوردیم نه بنانست ما خمم اگر سود بچردی آیا چیزی اضافه ده به ما الان هم ما پیل مونه خیلی باشید چند روز سر درای سهر رو یعنی چقدر آقای عادل خان نیدت ما همین هیچی در قباله آقای 1000 تومن هم پیلیون خود دنیا خوش زمزه صده بیا برش مشکل ناره نه دان تا خالان نزن مشکل نه با خالای دونت ولای دونت مو آقا یه زن بچت ما اگر از زن بچت زمانه تکنه ایترام یه چند روز مولد داد فاطمه اگر زمانت زمانه نیکنم. تکنه اگر هم زمانه نکنه من بیلا زنگ زمان همین الان بگم آقا بمیگی بعدم بویلش زمانت نیکنم اوی فاطمه فاطمه و زهر مار باباش بگیده فعلا این عادله دونت این گرفتار یه آدم ما آقا گرفتار حواست هزار تا بدبختی دارم گرفتاری دارم پیل میخوام کریم چی کنی ابوالفضل چی کنی عباس چی کنی امید چی کنی بی زحمت بیام بشینیم فعلا یه چوی نه میخوام برم شما بشین تو غریبه کس غریبه نیستی بشین شهر سال برگرد آقا سال برگرده حتما الان من برگرده. نه جای سال تقدیماتون اتباع پیل مردم سن من نبا الان سوخ پیل مردم من فرار کنم ریم نبیرم او را علا چنان قایم همه هم فرار کنی بعد یعنی الان ما هر فرار چیز کنی. 10 بار زنگ زدم گوشی من ما جواب متوجه میدی باشیم. جواب میدی به آقا ایتونی رو بیاسن بفهمید فعلا یه چوی بخورین اصابتون راحت کن. با خدا ایم تا الان هم خاطر زن بچتون بخورم اندام به لازم ازم رفاقت ما از چه رفاقتی ما داریم از ما اون موقع که پیل خواستیم آقا ریتا گیریم گیم آقا بفرما اینقدر آقا اینقدر دون گیم آقا بفرما ایده مورد الان زنگ زدیم گوشمون هم جواب میدیم جوش شکنی میدونم من خمم اعصابم خوردم من خمم الان هیلم رای آبروم باید رای بدونستی سایتر اصلا معتبر بیان اعتبار داشتن چطور پیل مردم استیلی نمیشو اصلا سایتی که الان دفعه چند تا کار کردی یا تو اون سری 5 میلیون نایبی رای درامون گفت فدای سر 5 میلیون هیچی نیست الان مثلا این همه قرض که کوری بیارم بیام ایدی و کوری بیارم بیام حالا چند روز هم ما مثلا مولد تدیم تو قید جورش کنی پیل مانه کوری خواب بیای ایسکو ما پیدلی که بردم دامتن پیدل خمه نیست یعنی پیدل مردم مثلا من قرض شدیم بردم دامتن الان هم من الان خواهم زمین زمین معنی بیا بودش زنگ زدم صبر کن چند روز صبر کن چقدر صبر کنم چند روز سر که کارش کنم چی کارش کنی؟
نه وام یه چیز وام کی سونی وام ها نشست که وام وام چند روز بده. که وام من مردم یه سال هم وام نمیشون تو سالی خیلی چند رو وام سویسی ولی تو کارش پیل بره نیستی میدونم تو پیل بره نیستی همین الان زنگ بزنم بیا برش خیلی بهتره میدونم چند روزه بعد دوباره همین بیا همین دوباره بشینیم نه التماس بعد کنم یا بعد چند روزه دوباره چند روزه مولد بدم من نمیده هادی همیونه گم باش حتما نیدیم مثلا پی چند روز وقت هم بیم تا خاک برسر ما بس صحافت اصلا هیچ حساب نکنم اگر زمانتی که نه چند روز محترم یا چند روز مولد دادم یه خب همون مشورت نه که عادت هم قریبه نیست رفیق دی ما هم نمیخوایم چه بگم بلا جمع تازه داشتن این نفس راحت کشی و کریه مدایه بیام حالا دوباره ایگیم به کاره کرد من موقعی که خوصی کاره کنی مشورت همون این سی ما اشتباه کردیم یعنی ما اشتباه کردیم ولی ما هم پیل مردم نیستیم بوز نمیده ولی اصلا رفاقتی پیل درون نمیده این آقا رفیق مونی الان جیری گی آقا چند رو دیدمت گیم آقا طوری نیست قرار نیمانه بوی میاد درد سری میاد الان یه درد سری درست ما خون الان زنده خون الان به هم رفته بخاطر ایتالیه چند وقت باش فرصت ببینم من خون چه خاک می‌سازم اصلا ببینم من چند نفر توری رو بگم با شاید به خاطر فقط خود که چند روز مولدش بود الا خوش دونم چون با ایجی اصلا چه دار آس پاس کلی خواب یار بعد تمام یه چند روز به خاطر خود چند روز مولدش بودم تا پیلمان زور کنه یا تا چند روز ما نهایتش یه هفته من یه هفته پیلمان زور که آقا دستم در نکنه به خاطر خود اما اگر پیل زور نکنه ما همون ربا مامور یام سراغش یعنی سید نیام میره بشینم اون وقت ما حقیقتش اصلا در رفاقتی نمیدن همه چی شدت بی خیالی است اشتباه کنه چه این آقا پیل دیمت الان پیل مونه دست دادم دست در نکنم خب بخش ممنون زحمت کشیم باش بخش بخشین به خدا ما شرمنده اما دل نه خب ما به خاطر خدا به خاطر خودم اگه به خاطر خود نبی اصلا ایتالیا هم باش رفتار نیچون بود بدتر از این همش دست چون دادن ممنون تشکر بار خدا حافظ سلامت عادل و خموم بی من ما هر چه اومد در باز نکنی یارش باید عادل و خموم سیسل بی در چی کنی؟ یه کاری نکن زنزم عادل بگم پشت دیست ما من خیلی را فراری کنی و راحت و درک من فکر اسم مهمه یه جوری که ما فرار کنم را میگم بوده نبوده اسم مهمه مردی که مشورت میکنه بازنش همون نبو بهتره چه نبیم معاشرت جو؟ کی هست تو که کار کنی؟ چه رفیقه نه وقت که تایی کار انجام بیم نگه انجامیم کی سایت خود زیر مجموعه بگه پیلی داره اینا نرفتی باید صحبت کنی؟ نه نیستش نه خوبه اصلا برای پیداش کن برای پیداش کن باید صحبت کن شاید خوشم پشتی قضیه بوده ده پیل کمی خونی سه وریس با اپراتور برو بینه من پیداش کنی یا نه برای حداقل باید صحبت کن بدون رو بگو این مردم چه بکنم من هایی گچه سن من خبر داره به این سایت خبر ناره یا علیکی ده تمام یا سر همه هم کلر نایه نه باش خب وریس ای خدا اپراتور حواست بود جایی نره باش نه بدون اسم میگم چه حال روز دینه بی بدبخت باش کجا دادم؟ نمیشه یا برو پیش مامان برو پیش مامان اکور نجا مکانشو بلدی؟ همیشه اومدم مغازه که به چه نشست ما همه رو دیمش راه بیومیدم دکونال استریز دارم شاید هم نورو فرصه عشق پیاش کو یا پرسی اشکو شاید در جیان بود بدونه کلا هست شده خطا خاموش شده
احتمالاً که لوردوری کرده هرچه. نه شاید هم بقیه که زنگ زدن مثل سینما خود بیشتر زنگ زدن الان چند نفره و خیلی است. نباید قضی به همه اعتماد کنی، باید ما یه 4 روز پیل بدرم همه خواهم پیل بدرارم، ولی خب از راه درستش، از راه خوبش. گوشیت جواب نی، گوشیت دست از خارج شد. خرابه. مسخره می‌کردی؟ چه؟ چی سایت رفته، اصلا اصلا خورده. هیچ چیز نیست، هیچ جان داره. چی یاد گیریم نشستم؟ من باید گم بیام. تو می‌مونی. تعمیرم نومده به چند نشستم هر روی سایت خوی پیلی آرن و پیلی دی. الان ما اینقدر پیلش درو بردیم، من ششیم. بدبختم شدی، الان دست همه الهی زنگ میزنه. سکندی الان زنگ زنه دواشون هم میام اصلا. مثل گوشت جامعه بچه. من نیترم گوش میکنم، اما جان آرام فرار کنم. این جان آرام، الان برسته کارم یعنی جلون سایت چشم میکنی برم. ولی پتیسی گوشی بدبختی. های بنده خدا خیلی این ساده تمام گوله زی پیله چکیدن با این سایت. با این برنامه نیست، عدل بیو. تو وسوسه شدی. با وسوسه شدی. امیدش گوی سودی ده فلانی ده تا یقام وسوسه. اصلا نیا بالا. یا های قصه شد نخیال. چه یا؟ با چیای دروی کنه پس چیای دامی دوری برگرده. ما باش پیش درو بردیم، کردیم. خدا لاش دروردی پیلی بنده خانه به. نه هستی پیش من ما. نمیدونم چه شکل میزنن. من از زورش گم بیو خوش اومد داخلش. وسوسه شی، وسوسه اینو جرمه. امی گویی هی سودی ده بنده خدا هم بلا سیما سودی داده. هم نگیم این دوست داری گوی داخلش خوبه بند نیست. نگیم از میش هم این من شکایتی کنم و خدا علی سال نمیده. خب همون سوده ده خود پیجی نبی. بنده خدا هم رای قرض شده. یقا هم طرف تا 100 نفر قرض شده هی زنگ زنینش. از صبح تا 10,000 نفر زنگ زنینش. من ماش گم بیام لش پیش. تو وسوسه شدی به خاطر تو حتی نگفتم تو سایتی از خودی نیم بنده خدا. دوم سایت هست تو پیلی دراره از دوست داری بیام. دی بنده خدا ساده اومه گوله زی نه خوب مثلا بیوم گفتی هفته خوش میگه نیامونش فهمت چه ما اولش پیلی عرف دیگه خود چی الان یه پیله رن دیگه ایوار رن بده کارو من خیرم بگی وای بال تجری سایت نمرجردی پیلن یا نزن به خدا قسم ای ها میره چوبین کنم یعنی روزگار بسیار کنم کار دی موات نگویم بیام بده چا داره انا ده خود میرم ولی یعنی هم این نوعی سایت هم پیله با ما بور سیمون خدا من میتونیش ناسم تو لیدری کار بیت من هر کار دوست داریم هر کار دوست داریم روزگار تا سیاه کنم هر کار دوست داریم کاری دست میاد مشکات شکا شکایت هم بابرم شرایط چه پرست ولی خب یه خودتون مجبور نکرده شکایت هم کنی هیچی نشنید چون یه خودتون مجبور نکردی کار انجام دی یه پیشنهاد به تو دادم وسوسه و بیره انجامش دی یعنی راستی گیا؟ نه یه هم دیگه مجبوری تو بگو دلداری بیت نه نه دقیقا یه شد دکون شجش قارتی که نمیارم هر چی داره نه بابا هیچ کاری اشتباه پشت اشتباه
چی کنی می کوچه کوچه به کوچه چی کنی؟ دم بی من همه گردم منم پیداشی کنم نه تیمی فروشه چه تازه رفتی می اومد علیکی رو تیش منم اورنی آنم خب حالا به یه سوپرمارکتی نصرا دارم اونم رم تیش یا خوب وسیله هم بسنم منم اونم اومد یا نه پرسه کنار کنم مقصر اصلی جنی یعنی گوی؟ خواهد دست تابیه نه یه هنزه دستی دو تابی هیچ تازه رفتیم آه. یه بامر رفیق بی اینه بامر رفیق نیستن اینه فقط بردن و برو چه نشسته بیم دعوتان چنو میمونی اینه اصلی بیه دام پنج انسیتون ها خدا کنه بیدن مردم برگردن اصلا حال خوش نیم حسابم نارم شرایط مالی من الان به ریخته تو نباید پیل قرض بچردی تو نونسی سایتل اعتباری نارن حالا اگه برداشته چون هر رو نشون میدان و دودی فلان خب به هر حال یه 10 نفر هم شاید داخل سایتر سود کنن ولی خب 90% مردم معمولا دارایشون رو به دست دیدن تو نباید پیل قرض بچردی اگه یه چیز اضاف داشتی ترسی از پیل خود بینی داخل سایت ولی یکی بره اووریور قرض کنی و چیز کنی بیای پیل قرض مردم بنیم سایت کار درستی نیسته که اشتباه نکنم خبره کرو برای اینه پرسه کنم هایت الا بسم ای خدا چه آره نبی جوشم رو بی خبرش نارم حتی چه کارشی ما رفیق شم بخوی من نیدونه اولا غذا نه بلکه وسیله خورده تا وسیله داشت همیتون سر حرف واسه همش بیام یه فرار چی ها؟ باز کن نه باز کن باز کن میگم باشه بازه بابا ها چی گفتی؟ پول نداشتم بخرم نه سه ماسید نه ما با بگو اشکال نداره
نه. ما بگو ممنون. چه کردی؟ هیچ. نه. چیکار؟ زبان. آخرش با چه بود دیگه؟ الان مثلا دو تاشا نیام نیستشون نه نقطه. یک شندیون را مغازاتش. خب. باش صحبت کن. خب. دیگه من باز دور آوردم خود سیترومه فلان نه. دیگه من رفت شکایت کنم. اول خوبی برگرده یا ناراحتش نبود. یه خیلی سری زنه حرف نیست. اگر نومه اگر ساید نمه آمیره کاسه پوسته جش خود دیگه اما برای اقلیت گیری بکن اونم شکایت دیگه چه مو گفتم حالا با چه بود؟ دعا چه کنم؟ کاری که به دست خم انجام دادم واسم دعا کنم درست بود؟ ببرم چه بکنم درست بود؟ و ما ربطی ناره ایدی خالدی هر اتفاقی واسه و ما ربطی ناره یا خودم برای جمع کن کاری که اینه من با تو ما ببخشید من با تو نه احترام حرص بکنم من همین کار کنم یه لقمه نوسی خمو بچم درارم فهمو میرم نه دتنش ناسم نه دوست دارم بیرون چند بار بگم طوری نیست چند بار بگم اشکال نداره چند بار بگم حالا درستی ها ایدی ولش بکن این سری نه اشتباه که هر سری اشتباه وقتی که یه کاری رو انجام بدی من با مشورت کن زینه میره یعنی چه من با مشورت کنی هایدی یا به من نگاه کن شد که الان چی بکنم من دل میخواست داره خون بسنم بده تا پیرن تو پوشم سرما میخواد بگم یه پیدی یه چی بدرونی مدقل ازش شده اشکال نداره من مواظب هستم چون رفتی همون میترسم سرما بخوری آره بپوشش من دلم میخواستی تو شرایط یه جوری پیش نشید اصلا هیچ و فکر من نیست حداقل مبدل فکری بچه بود که مکمله واقعا بچه هم که مکمله است مهم نیست خیلی چه بکنم چه باعثم شده ما خواستم حداقل یه 2 ریال پیل جیرم الان خب قبل کارم فکری خوشحال منم منونه من فقط یه خراب شده من فقط یه نمیدونم که تو با ندومنکاری داری گند زنی میزنی معذرت میخوام داری گند زنی میزنی گفتم معذرت میخوام مامان داری گند زنی میزنی ایمون تا موقع بره صد راحت گفت اینه نبوی رو وای خواه شرمنه بچه اپراتور تو بیا بله هیچ آره این تی بنده خدا یه هم گفت ما همش پرسیدیم گفت من مجبورش نکردم ما هم یه پیشنهاد داشتم گفت خود تو دی بنده خدا ساده اینو روی وسوسه شدی تا این کاره که به ما ربطی ناره ما هیچ کار غیر قانونی انجام نه فقط یه پیشنهاد دارم نسبتا گفت چون مال سایت ربطی ناره ولی متاسفانه ایدی نره حضورات بیاره که من سایت اون برای پیل بشون قرض سه خوش نام سایت این کارش تو هم چه رازی که بیامه بازم درستم یه کاری کنم ایدی